عزیزان من، همیشه به یاد خدا باشید. پیش از آن که مرگ ما و شما را غافلگیر کند، بازگشتی به خدا کنید، نمازاتان در وقتش ادا کنید. زیرا انسان عاجز است، انسان ضعیف است، در چنگال مرگ استادگری کرده نمیتواند. انسان‌های زیبایی را می‌دانم و می‌شناختم و می‌دیدم که با آن زیبایی، با آن حسن، با آن پهلوانی آخر در قبضه مرگ اسیر شدند. آخر لباس زیباشان مبدل به کفن شد. آخر مرکبای تیز رفتار و مرسدس جیپاشان مبدل به تابوت شد. خانه های بلند قبتشان مبدل به لحد شد. دیوان های ملایمشان مبدل به خاک خنک شد.